اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. قبل از هر چیز خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم، چون صاحب نعمت هست، صاحب فضل هست، صاحب منت هست. هرچی بگیم کم گفتیم. همه کار خودشه، همه چیز خودشه. منشأ هر خیر و برکتی است، منشأ هر نور و درخشندگی است، منشأ هر بیداری و هدایتی است، منشأ هر فکر و اندیشه است، منشأ هر مهر و محبت و صفا و صمیمیت است. و ما بکم من نعمت فمن الله. هرچی نعمت در شما هست از جانب الله هست. و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. منشأ تنوع در نعمتم الله هست. پس شکرم مال الله هست. لئن شکرتم لازیدنکم. شکر نعمتت افزون کند. اگر طالب فیضی، اگر طالب رشدی، اگر طالب خیری، اگر طالب سعادتید، اگر طالب علمید، اگر طالب تجارتید، اگر طالب دنیایید، اگر طالب آخرتید، اگر طالب ماده هستید، اگر طالب معنا هستید، همش اللهه. خالق همه اللهه. ملک اللهه. ما هم خلق اللهیم. نعمتم نعمت اللهه. زمانم ملک اللهه. در اختیار ما و شما گذاشته تا زمان را به کار بگیریم و همراه به کار گرفتن زمان فکر و چاره اندیشی بکنیم. و از امکانات بالقوه‌ای که در اختیار ماست برای رشد و توانمندی خود و هم نوعان خود و همه مخلوقات قدم خیری برداریم، تلاشی بکنیم. پروردگارا، تو خالق همه خوبی ها هستید. بیدک الخیر. پروردگارا، تو خالق یا خدای مهربانی ها هستید و خالق همه مهربانی ها و مهربان ها. الرحمن. پروردگارا، تو خالق همه زیبایی ها هستید. منشأ همه زیبایی ها و هنرنمایی ها فقط تویید. ان الله جمیل. خدایا، تو زیبا آفرین و زیبا پسند و زیبایان را دوست می دارید. یحب الجمال. ان الله جمیل. خداوند زیباست و زیبا پسندان را و زیبایی را دوست می دارد. یحب الجمال. از زشتی ها بدش می آید، از زشت پسندان بدش می آید. هر وصف خوبی هست تو را سزد. الحمدلله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین،
پروردگارا چه می شود که ما را توفیق بدهید تا ایاک نعبد و ایاک نستعین بکنیم و هر کسی که ایاک نعبد و ایاک نستعین درش تحقق پیدا کرد اهدنا الصراط المستقیم می شود. اگر نعبد و نستعین را تحقق بخشیدید و قبل از اینکه نعبد و نستعین را تحقق ببخشید اعتقاد و باور و اعتراف داشتید که الحمدلله رب العالمین هست و خداوند مالک یوم الدین هست، قطعا صراط مستقیم نصیب تو می شود. اهدنا الصراط المستقیم. وقتی صراط مستقیم نصیب شد قطعا صراط منحرف و صراط مغضوب علیهم از تو دور می شود، چون تو صراط مستقیم نصیبت شده. کسی که بیدار شد از غفلت بدش می آید، کسی که آگاه شد از جهل بدش می آید، کسی که درخشید از تاریکی بدش می آید، کسی که پاک شد از پلیدی بدش می آید، کسی که خوب شد از بدی بدش می آید، کسی که لذت هنرهای زیبا را برد و چشمش و دیده و دلش شیفته هنرنمایی های زیبای خداوند شد از هنرنمایی زشت سیرتانی چون ابلیس بدش می آید، هرچند که به هنرهای نازیبای خودشان جلوه های زیبایی بدهند. اگر این مراحل را طی کنیم چیزی نمانده است که فقط بگوییم آمین. ولا الضالین جوابش آمین هست. اگر آمین را گفتید و قبل از آمین با خلوص نیت خواندید به درگاه اون کسی که باید بخوانید، فذکرونی، مرا بخوانید، نتیجه آمین استجابت هست. آمین. لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قرآن با ما سخن میگوید، یعنی الله با ما سخن میگوید. تو باید قبول بکنید که عبدید. اگر قبول کردی که عبدید قطعا قبول کردی که الله رب است. زمانی تو قبول نداری که الله رب باشد که تو عبد باشید. اگر تو عبد نشدید الله از ربوبیت خودش نسبت به خودت خارج کردی، گرچه الله رب است، تو بخواهی یا نخواهی، اما رب تو دیگه نیست، چون تو نخواستی الله رب تو باشد. تو ابلیس را قبول کردی که رب تو باشد به جای رب العالمین الله. پروردگارا کمبود نعمت نداریم، از همه طرف سرازیر است. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند تا تو نانی به کف آری و به غفلت نخوری. همه از بحر تو سرگشته و فرمون بردار. مشکل این قسمت آخره، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. امشب چه مجلس خوبیه، جمع شوید، بیایید دوباره خاطرات ایمانی گذشته را زنده کنیم با هم، چون شیاطین بیدارن و دشمنان بیدارن.
حیف است که دوستان غافل باشند و بخوابند. شب خیز که عاشقان به شب راز کنند، گرد در بام دوست پرواز کنند. هر جا که دری بود به شب در بندند، الا در دوست را که شب باز کنند. گر در یمنی چو با منی پیش منی، ور پیش منی چو بی منی در یمنی. من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من تو ام یا تو منی. انسان وقتی به خاطر خدا همدیگر را دوست می دارد تعجب می کند، احساس می کند که از صمیمش، از اعماق و ژرفای قلبش و وجودش که برادرش، همکیشش، هم نوعش خودشه و اونه. انما المؤمنون اخوه رب اخ لک لم تلده امک. خیلی وقتا برادرها و خواهرایی برای تو پیدا می شوند که از مادرت زاییده نشدند، از مادرت به دنیا نیامدند. جز برادران و خواهران ایمانی کسان دیگر نمی توانند بشوند. بعضی موقع انسان از برادر تنیش احساس بیزاری و نفرت می کند، فکر می کند که با اون بیگانه است. بعضی موقع آدم یک غریبی به ظاهر غریب، تنها، مسافر، یک نظر می بیندش در خانه خدا، احساس می کند که مرتبط به وجودش. حیف نیست چنین مجالسی را با مجالسی که مملو از رذائل هست، مملو از آلودگی ها، سمعی، بصری، نظری، حسی، چنین مجالسی مملو از معنویات که برای ما رایگان مهیا میکنند، عوض بکنیم با مجالسی که باید شر و معصیت و رذیلت و نجاست و آلودگی و بی‌آبرویی را با پول بخریم. من به شما تبریک میگم، در انتخابتون موفق بودید. در روایات وارد شده که وای بر بندی که خداوند دوست دارد در اون مجلس او را پیدا کند و ببیند. وقتی به اون مجالس نظر می کند الله، در اون مجلس بنده خدا گم بشود، غیبش بزند. و وای بر حال بندگانی که خداوند دوست ندارد در مجالسی پیدا بشود، خداوند در اون مجالس اون بنده را ببیند و توسط فرشتگان ثبت بشود حضورش در اون مجالس. خداوند بر مجالس ذکر نگاه می کند، مطلع می شود، دوست دارد بندگانش را ببیند. در چنین مجالسی غیبت نخورید، هوا سرد نیست، امکانات فراهمه، ماشین و موتورسیکلت فراوان، مالکیت ماشین ندارید، کرایه ماشین دارید، سر جاده، قشم، آدرس کجا؟ سراخی دادن که یک جایی عروسی سالم هست. برادرمون عبدالواحد گفت نمیگیم اسلامی، خیلی ها از اسلام نمیدونم چه هراسی دارن، یا چطوری شده که مردم از اسلام هراس پیدا بکنن، چطوری شده که خداوند را یک هیولا و دیناسور تصور میکنن جوانای ما. نکنه تقصیر ملاهاست؟ شاید ملاها خدا را بد جلوه دادن، همیشه از شتر کور و مار و مور و عقرب و زبانه های آتش صحبت کردن، از رحمت خدا و زیبایی خلقت خدا و هنرهای زیبای خدا و رحمانیت خدا و رحیمیت خدا
و تفکر پیشرفتی خداوند و علم مبارک خداوند و صفات کریمه و عظیمه خداوند برای اونها صحبت نکردند. بچه 1 ساله 2 ساله خواب نمیره به بچهش بگه بخواب وگرنه سگ کو رو میارن، بخواب وگرنه شتر هست، شتره نمیدونم فلان، گرگ، هیولا. زمان قدیم یه چیزی بود همطوری شایعه بود به اسم بیبری. میگفتن بچه ها رو میدزدن، قلاب میکنن، خون جگرشون رو جمع آوری میکنن و میدن به همین بیبری. بچه ها را میترسوندن. ما بچه بودیم، ما را میترسوندن. ساکت باش وگرنه بیبری میبردت. چرا نمیذاری جوانای ما با ربشون دوست باشن؟ الله ببوین از خلال نعمتهاش. گل خوشبو هم بویدنی است هم دیدنی است. یعنی الله سبحانه و تعالی به اندازه یک گل محمدی که پرپر میشه و مردم سر و کله‌شون رو میشکنن که این گل رو ببینن و ببوین، یعنی الله به اندازه یک گلی که پرپر میشه ارزش نداره که به بچه هامون معرفی بکنیم الله گله، گل خوشبو و خوشرنگه. چرا اینطوری بندگان خدا از خدا وحشت دارن در صورتی که باید در آغوش خدا برن و دوست داشتنی هست و دوست بدارن؟ خدای ما خدای خوبی هاست، خدای عاطفه های زیباست، خدای زیبایی هاست. خدایی که با بندگانش در اولین ارتباط میگوید اقرأ بخوان، اقرأ بخوان. از علم است که انسان رشد میکند، از علم است که بیداری حاصل میشود، از علم است که تشخیص و تمییز حاصل میشود، از علم است که توانمندی ایجاد میشود، از علم است که مسئولیت ایجاد میشود. اللهی که ارتباط با بندگانش بر مبنای علم است. نون و القلم و ما یسطرون، صحبت از قلم میکنه. همه دوست دارن بچه هاشون رو مدرسه بفرستن که قلم دست بگیره و بسم الله بنویسد، اما وقت عروسیش که میشه شیشه های شراب رو پخش میکنه. چرا بچه رو مدرسه فرستادی که قلم دست بگیره بسم الله بنویسه، علم بخونه که تو عروسیش پدرش بیاد زحمات 20 ساله‌ای که تو مدرسه و دانشگاه و مدارس علمیه بچه‌شو فرستاد هزینه کرد، تو یک شب عروسی با شراب و معصیت و موسیقی های مبتذل و انسان های بی‌بندوباری که تو عروسی دعوت میشن و شراب و تریاک به مردم میدن و میزنن و میرقصن و از خدا بیگانه میشوند، در یک شب برباد میدهد و فرزند خودش که 20 سال 25 سال تلاش کرد عالم بشه در منتهای سفاهت و کم عقلی و جهالت دفنش میکند. اینطوری بچه رو به خانه بخت میفرستن با دسته ارکستر بی تقوا که همه چشمشون به ناموس مردمه. اول شراب میخورن بعد میان پشت ارگشون و چشمشون تو جمعه. نگاه به جوانا و پسرا نمی کنن که خوب میرقصن، فقط نگاه به دخترای جوانی که آستین کوتاه پوشیدن، لباس تنگ و نازک پوشیدند، کاسیاتون آریاتون مائلاتون ممیلات، رؤوسهن که اسنمت البخت المائله هست. چشم این خواننده ها فقط به اونجا میچرخه و خودتون میدونی که به کجا میچرخه. کجای این زنها رو میخواد ببینه تا گلوش باز بشه و بتونه بخونه. همین دیشب هم در قشم زلزله آمده. بعد از زلزله قشمی که منطقه رو لرزاند و قدرت این زلزله تا دبی هم رفت
و بعد از اون نزدیک شاید 500 تا پس زلزله آمده. زلزله 100 سال پیش قشم 6 ماه پس زلزله داشته. شما یاد نمیدید؟ از اونایی که 70-80 سالشونه بپرسید که از پدرانشون نقل بکنن 100 سال پیش که قشم نابود کرده و تا 6 ماه میگوین پس زلزله داشته. همین دیشب هم در همین قشم زلزله آمده. ولی خیلی ها غافلن. 4000 خانواده تو خیمه نشستن 4 ماهه. بازم ما پول داریم که شراب بخوریم؟ چطوری از دلمون در میاد که عروسی های غیر اسلامی برگزار بکنیم، عروسی های غیر سالم برگزار بکنیم؟ کشیدنی میخوای بفرما، نوشیدنی میخوای بفرما، کلتو گرم کن بعد برو برس با ناموس مردم. خیلی هم تماشا میکنن، کف میزنن. دخترتون خیلی خوب میرقصید. بله این از ماهواره گرفته، این رقص جدیده، این رقص ترکیه، ترکیش. چیزی هم میگه که حالا بگن انگلیسی هم بلده. این مدل لباسش بله اینم از شهرستان آمده، چون ما با هم کار میکنیم، رفت آمد داریم. اونا میان پیش ما میریم اونجا، بالاخره کمال همنشین. از کی باید تشکر بکنیم؟ تا خوبی که به ما داده، نعمتی که به ما داده برای ما حفظ بکنه. وگرنه امروز نعمت در کفته، کافیه که این دست تو الان اینطوری نگه بداری میمونه توش نعمت، اینطوری بکنی میریزه. لیوانی که آب زلال توشه وارونه نکن، اینطوری نگهش بدار. اگر راست میگیم خودمون رو بتکنیم، ولی گناه تکونی بکنیم نه ایمان تکونی. بعضی سر عروسی میرقصن، خودشونو میتکنن، هرچی ایمان تو بدنشونه، تو لاششونه میتکنن. بعضی هم میرن مکه خودشونو میتکنن. جلو کعبه که ایستادن برای اولین بار بعد از 50 سال بدنش میلرزه. یا باید از ایمان و خوبی ها خودتو بتکنی، یا باید از بدی ها و گناه خودتو بتکنی. هر کدوم انتخاب میکنی. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جو ز جو. هرچه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی، کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. خداوند به انسان عقل داده، کاری بهش نداره. میگی این تو و این چراغت، دکمه رو بزن روشن میشه، تو چاله نمیفتی. ولی چراغ خاموش بکنی یا چراغ روشن بکنی چشمتو ببندید بازم همونه. امشب شب خوبیه، نمیگم هوا خوبه، منظورم هوا خوبه نیست. همه شبهای خداوند خوبه. هر شب شب قدر است اگر قدر بدانید. همه روزهای خداوند خوبه. هر روز من و تو میتونه عید باشه. همه انسانهای و بندگان خدا خوبن اگر قدر خودشون و نعمتهای خدا را بدونن. اگر نخواستی خوب بشی بد میشه، همین بس. ولی اگر درمان نمیتونه باشی درد نباش، اگر مرهم نمیتونه باشی زخم نباش.
حدیث داریم که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. کسی که ایمان به روز قیامت، به خدا و روز آخرت دارد خیر بگوید، اگر خیر ندارد سکوت بکند، این زبان را به شر نگشاید. یک کلمه کوچک پرمحتوا با نیت خیر شاید جامعه رو متحول بکند و یک کلمه بد شاید پایه های ایمان را در سینه بلرزاند. بهتر است که پایه های خیر را در جامعه تثبیت بکنیم، با حرف خیری که میزنیم، با قدم خیری که برمیداریم، با نیت خیری که میکنیم، با دعای خیری که میکنیم، با کمک خیری که میکنیم، با علم خوبی که یاد میدیم، با پول خوبی که میدیم مدرسه درست بشه، مسجد درست بشه، کتابخانه راه اندازی بشه، جوان فقیر به دانشگاه بره، یتیم احساس بی کسی نکنه با پول دیگه، جوان ضعیف داماد بشه. چرا غافلین؟ برای بیداری ما زلزله 6 ریشتری کافی نبود. سونامی میخوام. ارتفاع امواج میدونی چقدر بوده و سرعت امواج سونامی ارتفاعش بین 30 تا 40 متر و سرعت آب و امواج که انسانها رو تعقیب میکرده، انسانهای خلافکار رو، بین 600 تا 800 کیلومتر در ساعت. چطوری میخوای بدوی؟ 700 کیلومتر در ساعت سرعت داره تو رو تعقیب میکنه.